با سلام خدمت همراهان کوکستان. آمدیم شمال اما بدون استاد. از اونجایی که دوستان عزیز تقاضای زیادی کرده بودند در مورد چراغ یووی و معرفی چراغ یووی و اینکه چه مدلی هست و ما از کجا تهیه کردیم، گفتیم حالا که اینجا کنار ساحل بیکار شدیم این چراغ یووی رو معرفی کنیم و بگیم که چه کسی برای ما تهیه کرده. این یک چراغ یووی هستش که ما خریداری کردیم و ساخت کشور چین هستش. آقا ابوالفضل اگه بیان جلوتر که ما اینو نشون بدیم. این چراغ یووی ما داره یک چراغ یووی و یک سیم رابط هستش. سیم رابط هم که شما میتونید با شارژرهای گوشیتون اینو شارژ کنید. اما مدل چراغ یووی ما مدل کینسایت هستش. مدل کینسایت که هم دارای حالت چراغ قوه هستش و هم حالت یووی. داره چراغ قوه 4 حالته و چراغ یووی 2 حالته. خب حالا که گفتیم آمدیم شمال و آمدیم کنار دریا، گفتیم این چراغ یووی مون هم کنار دریا تست کنیم، ببینیم کنار دریا هم میتونیم چیزی رو پیدا کنیم یا نه و ببینیم چراغ یووی مون به سنگ ها و صدف هایی که کنار دریا هستش واکنش نشون میده یا نه. حالا منتظر هستیم که یه خورده هوا تاریک‌تر بشه، ادامه فیلم رو برای دوستان ضبط کنیم. خب منتظر شدیم که خورشید بره و شب بیاد که ما ببینیم توی ساحل میتونیم چیزی رو پیدا کنیم با چراغ یووی یا نه. خب حالت یووی چراغ رو میزنیم و قدم میزنیم دیگه کنار ساحل، ببینیم چی پیدا میکنیم. اولین چیزی که اینجا مشاهده شد، حالا رنگش هم عوض شد. حالا ببینیم چیه. این که شیشه نوشابه بود و رنگش عوض. هر دو طیف نوری رو بگیرین رنگش رو نشون میده. خب یه حالت پلاستیک و سنگ قیمتی نیست. ادامه میدیم ببینیم چیزی پیدا میشه یا نه. اینجا این شیشه حالا ودکا هستش، شیشه مشروبه اما نوشته های روش حالت فسفوری داره. و به چراغ یووی ما واکنش نشون میده. اگر دوستان دقت کنن داخل شیشه رو پشت برچسب‌هاش حالت فسفوری داره و واکنش نشون میده. حالا ما مد نظر ما بیشتر سنگ قیمتی از قبال شیشه مشروب هم پیدا کرده، اما دوستان دقت کنن خالیه، پر نیستش که برای دکور خوبه اینا، اما برای کار دیگه نه. اینجا ما صدف داریم، کنار ساحل ما صدف داریم. خب همونجوری که دوستان مستحضر هستن و تماشا میکنن که روی صدف هیچ واکنشی نشون نمیده چراغ یووی، چون حالت فسفوری نداره و چیزی از خودش ساطع نمیکنه. قدم بزنیم ببینیم چیز دیگه پیدا میشه کنار ساحل. دوستان دقت کنن که ساحلی که ما آمدیم بیشتر زباله پیدا میشه تا سنگ قیمتی. دوستانی که میان شمال دقت کنن کیسه‌های زباله با خودشون بردارن و طبیعت رو آسیب نزنن. حالا یه دوری ما بزنیم ببینیم چی پیدا میشه توی ساحل. این چیزی پیدا میکنیم یا نه. حالا بیشتر ماسه هستش و دوستان توجه کنن که ساحل شمال سنگ نداره، بیشتر صدف هستش و ماسه. حالا ما چون اینجا بودیم گفتیم یه تستی انجام بدیم ببینیم روی صدف ها هم تاثیر داره و اینکه به غیر از صدف ببینیم چیز دیگه هم پیدا میشه یا نه و چراغ یووی ببینیم تأثیری داره یا نه. حالا آقا ابوالفضل امروز با ما هستن، ببینیم کنار آب هم بریم ببینیم کنار آب چیزی پیدا میشه یا نه. این سر شیشه نوشابه هستش، این حتما حالت فسفوری داره
و از خودش نور ساطع میکنه. برای همون خاطر چراغ یووی نشون داده میشه. اینجا همونجوری که دوستان ملاحظه میکنن روی صدف ها هیچ تأثیری نداره، چون صدف از خودش فسفر نداره، به همون خاطر تأثیری و واکنشی روی صدف ها انجام نمیشه. حالا کنار آب هم اگه بریم ببینیم چیزی پیدا میشه یا نه. فعلا که ماسه هستش و یه چیزی دیگه هم پیدا نمیشه و واکنشی به چیزی نشون نمیده. بیشتر زباله هستش، زباله هایی که داخل ساحل ریخته شده و حالت فسفوری داره به نشون میده. یعنی بسته چایی هستش که خوردنش و بسته‌شو انداختن اینجا. ما فیلم رو قطع میکنیم که بریم اون ور ساحل ببینیم چی هستش. داره خب اومدیم قسمت دیگه از ساحل ببینیم قسمت دیگه چی داره. اما همونجور که دوستان مستحضر هستن این طرف هم ماسه هستش و چیز خاصی فکر نکنم باشه. اینا هم که واکنش نشون میده یا فضولات حیوانی یا هم که زباله هایی است که به دست ما انسان ها تو ساحل رها شده و اینجا هستش. دوستان تا جایی که میتونن دقت کنن که زباله داخل طبیعت نریزن. خب ادامه بدیم چیزی واکنش نشون نمیده. اینا که داخل فیلم اگه دیده میشه اینا همگی زباله هستش که چراغ یووی واکنش نشون میده. به غیر از زباله فعلا چیز دیگه تو این ساحل نیست. دوستان توجه کنن ما ساحلی که ما دنبالش گشتیم ساحل فره‌آباد هستش و این ساحل چیزی نداره. تا اونجایی که من میدونم ساحل های دیگه هم خب حالت ماسه‌ای هم و شبیه ساحل فره‌آبادن و این 100% چیزی پیدا نخواهد شد. خب این هم که میبینی یک شیشه لاک هستش و بازم زباله هایی که به دست ما انسان ها ریخته شد. نه داخل این ساحل چیزی نیست، هرچی هست زباله هستش و چیز به غیر از زباله و ماسه و صدف هستش و چیز دیگه ای نیست. حالا دوستان خودشون میتونن داخل رودخانه های دیگه شمال هم دنبالش بگردن، اما توجه داشته باشن که شمال هوا بارونیه و داخل شب نمیشه داخل رودخانه ها مون و مواظب خودشون باشن. امیدوارم که این ویدیو مورد پسند دوستان باش. ممنون از توجه.